بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. خداوند لایزال را سپاس و شاکریم که در فضای وحدت و همدلی زمینه ایجاد کمک به فقرا را مساعد ساختیم. به تردید در شرایط کنونی دستگیری یکی از اساسی ترین وجیبه های دینی و ملی ما و شماست در قبال افراد دارای معلولیت و افراد مستحق و مستمن. مجتمع شرکت های ابراهیم زاده گروپ به تداوم کمک های قبلیش این بار مردم مستحق و متدین و با خدای مردم کمپیسخی و اطراف اینا را تحت پوشش کمک ها قرار دادن. تاکید جناب محترم غلام عباس ابراهیم زاده مؤسس و بنیانگذار مجتمع شرکت های ابراهیم زاده گروپی بود که برای برادرایی که مستمند است، مستحق است، دارای معلولیت است، اینا را حق اولویت کمک برشان بتین که ما طبق تعهدی که برای مردم دادیم، طبق برنامه و پالیسی که داشتیم، همون پالیسی خود جامع عمل برش پوشاندیم. ممنونم از تیم همکارای ما که واقعیت شبانه روزی در کنار ما بودن، با مشقت و خاری در روزهای گرمی شبانه روز فعالیت مستمر خود داشتن و قلبا از سپاسگزاری میکنیم. و یک تقدیر و تشکری از مسئولین محترم امنیتی، ادارات مربوطه دولتی که با ما گام با گام در قسمت اهدای توزیع بسته کمکی مجتمع شرکت های ابراهیم زاده گروپ بیار بودند. خداوند شما را خیر بده که باعث شود که ما افراد بیشتر از این، افراد به تعداد خوبتر از این را بتانیم ماهای بعدی تحت پوشش مجتمع شرکت های ابراهیم زاده گروپ قرار بدیم. تشکر میکنم از رئیس خود ابراهیم زاده گروپ مثل محاوری معلول و مستمن لیست میکنه، کمکای در ما میرسه. تاکید ما ای است که این راه و این روند نیکی را که مجتمع ابراهیم زاده گروپ گرفته، خواهش ما از طرف شما و از طرف خودم، نیابتا از طرف شما و اصالتا از طرف خودم، از دیگر تجاران و از دیگر کسانی که دستش میرسد برای فقرا کمک بکنه، این مسئله را باید الگو قرار بدهد که تا بتوانیم دست فقرا و مستمندان خود بگیریم. تشکر از ابراهیم زاده گروپ، تشکر که دست ما غریبا را گرفته، دست غریبا را مستمندان را گرفته. تاجرا میخواییم که دستی همه مستمندار بگیره، دستی مردم غریبار بگیره. سپاسگزاری فراوان میکنم از خود رئیس صاحب غلام عباس ابراهیم زاده و از مجتمع کارمندای مجتمع ابراهیم زاده که دستی از ما فقیرا، دستی از ما مستمندان و معلولین را گرفتن و هر کجایی که هستن، هر کشوری که هستن، هر سرزمینی هستن، سرفراز و موفق و سربلند باشن و خدا انشالله و تعالی در سرمایه و زندگیشان، در عمرشان، در تمام کارمندایشان برکت نصیب بفرماید.